وقتتون بخیر. پویا هستم با ویژه برنامه معرفی استارتاپ زارلا از برینکست. برینکست رسانه تخصصی علوم شناختی و مغزه که این بار میخواد به معرفی یکی از کسب و کارهای حوزه علوم شناختی بپردازه. خیلی این اتفاق رایجی نبوده، ولی از این به بعد در تلاش هستیم احتمالاً با همکاری کافه سینرژی بتونیم کسب و کارهای این حوزه رو به شما معرفی کنیم. قبل از اینکه برنامه رو شروع کنیم، قدردانی میکنم از مدیریت کافه سینرژی که این فرصت رو در اختیار ما گذاشته و امروز در خدمت 3 نفر از هم‌بنیان‌گذاران اصلی استارتاپ زارلا هستیم. فناوری بلاکچین امروز با نوروساینس گره خورده و قراره که خیلی از چالش‌های پژوهش تو این حوزه رو حل کنه. در خدمت جناب آقای دکتر مسعود نصرت آبادی هستیم، مدیر ارشد علمی پروژه، سرکار خانم دکتر فاطمه عبدالله، مدیر عامل پروژه و جناب آقای مهندس زوبین نعمتی، مدیر ارشد توسعه کسب و کار زارلا. خیلی خوش آمدید، خیر مقدم میگم، باعث افتخار که در خدمت شما هستیم. البته که انقدری که ماجرا رسمی شروع شد نمیخوام گفتگو پیش بره، خیلی برام مهمه که گفتگو خیلی جذابتر باشه. انقدر موضوع زارلا جذابه که من خودم تا جایی که تونستم سعی کردم خودم رو به تیم نزدیک کنم و دوست دارم که برای مخاطب‌ها هم همینقدر جذاب اتفاق بیفته. خب اگر موافق باشیم برای پرسش آغازین از خانم دکتر عبدالله شروع کنیم و بپرسیم که اگر خیلی کوتاه بخوایم برامون توضیح بدین که اصلا زارلا چی هست، چطوری معرفیش می‌کنیم؟ ممنون پویای عزیز. زارلا پلتفرم بلاکچینی تبادل بایوسیگنال هست. محققین زیادی توی دنیا روی کاربردهای بایوسیگنال کار میکنن و یکی از مهمترین دغدغه‌هاشون و مشکلاتشون دسترسی به بایوبانک ها و دیتا ست های بایوسیگناله. پلتفرم زارلا اون جاییه که محققین میتونن اونجا درخواستشون رو بذارن و زارلا بستریه که اونها رو به مردم وصل میکنه. این پتانسیل رو داره که این مشکل رو بخواد توی دنیا حل بکنه. مردم مشارکت میکنن در این تحقیقات و مشکل محققین و پژوهشگرای این حوزه رو برای دسترسی به این داده ها با صرف زمان کمتر و هزینه کمتر برطرف میکنن. خیلی ممنونم ازتون. آقای دکتر نصرت آبادی، این بایوسیگنال ها اصلا به چه دردی میخورن؟ چرا باید همچین پلتفرمی باشه که تسهیل کنه جمع‌آوری این داده ها رو؟ ببین پویا جان، بایوسیگنال ها یا ما اصطلاحاً میگیم تمام اطلاعاتی که از بدن ما به یه نحوی قابلیت ثبت رو داره، میتونه کاربردهای خیلی مختلفی رو داشته باشه. مثلا ما از این بایوسیگنال ها میتونیم در تشخیص دقیق اختلالات استفاده بکنیم در کنار مصاحبه‌های روتینی که تا الان داشتیم، یا میتونیم مثلا در تشخیص دوز دارو، نوع دارو به افراد کمک بکنیم، یا در کاربردهای غیر پزشکیشو بگیم مثلا در حیطه نورو مارکتینگ که میدونم چند تا برنامه در این زمینه داشتی میشه ازش استفاده کرد، یا در زمینه آموزش مبتنی بر علوم اعصاب، یا مثلا فرض کنید در زمینه رابط مغز و کامپیوتر، در زمینه ارتقاء عملکرد افراد، در خیلی از زمینه‌ها. در واقع بایوسیگنال ها رو اگه بخوایم در نظر بگیریم، عمده ترینش مربوط به مغز و قلب هست و ما با استفاده از اطلاعاتی که از مغز و قلب افراد داریم میتونیم خیلی کارها انجام بدیم. یعنی اطلاعات ارزشمندی رو به ما میدن و ما میدونیم دنیای امروز دنیای دیتا و اطلاعاته. بنابراین اگه ما اطلاعات مناسبی داشته باشیم، از این اطلاعات میتونیم کاربردهای مختلفی رو دنبال بکنیم. 2 تا کار کلی رو میشه با استفاده از این بایوسیگنال ها انجام داد، به دلیل اینکه بایوسیگنال ها اطلاعات رو از بدن میدن حاوی انرژی هستند و چون حاوی انرژی هستن، علاوه بر اینکه میشه تشخیص داد، میشه باهاشون کلی ابزارهای مختلفی رو ایجاد کرد. ابزارهایی که همونجور اشاره کردم برای ارتقاء عملکرد هست و برای خیلی از کاربردهای دیگه، و روز به روز هم داره استفاده از اینا گسترش پیدا میکنه. یعنی وقتی نگاه میکنیم میبینیم که مثلا تا سال 2026 بررسی‌ای که تو دنیا انجام میدن و قرار چه اتفاقاتی در فضای بایوسیگنال ها بیفته، متوجه میشیم که دنیا به سمت این داره به شدت پیش میره. پروژه‌های مختلفی که در دنیا وجود داره تاکید میکنه که این دانش داره روز به روز گسترش پیدا میکنه و یه سری در حقیقت ما موانع این وسط در حقیقت داریم که حالا در ادامه بحث به اون هم میپردازیم. خیلی ممنونم ازتون. پس من تا اینجا متوجه شدم که چون یکی از سوالای پرتکرار اینه که زارلا یک سخت افزاره یا یک نرم افزاره، پس یک پلتفرم نرم افزاری هست که با هر سخت افزاری برای جمع‌آوری سیگنال های حیاتی میتونه استفاده بشه و فرمودید که به هر حال هر حوزه‌ای به نوعی
که به انسان ارتباط داره، یه جوری گره خورده احتمالاً به سیستم‌های زیستیش. پس در همه حوزه‌ها ما اگر که داده‌های زیستی رو بتونیم جمع‌آوری کنیم، میتونیم از این کاربردها استفاده کنیم. اما سوال اصلی که پیش میاد اینه که چرا این داده‌ها باید روی بلاک چین جمع‌آوری بشن؟ مرسی. این سوالیه که خب امروزه نسبت به هر پروژه بلاک چینی پویا پرسیده میشه. مهمترین قسمتی که باید بهش دقت بکنیم کمبود اطلاعات از سمت مردمه، از سمت توسعه دهنده هاست، از سمت مدیران کسب و کاره که میگه به بلاکچین به چشم یه زیرساخت فقط نگاه میکنن، با عنوان یک انقلاب فکری بهش نگاه نمیکنن. ما داریم در رابطه با طرز تفکر غیر متمرکز صحبت میکنیم، داریم در رابطه با بیزینس مدل های جدید توی دنیا صحبت میکنیم. معضلات خیلی بزرگی توی دنیا داره با تفکر غیر متمرکز حل میشه که زارلا هم اومده از همین طرز تفکر داره استفاده میکنه. خب چندین مسئله وجود داره، هممون امروز داریم میبینیم که کشورهای با قدرت بالا دارن سعی میکنن تحریم بکنن که جاهای مختلف رو اذیت بکنن، دیتاها رو دست خودشون نگه دارن، فیلترهای زیادی سر راه کسب و کارا بذارن، دیتاها رو نگه دارن دست خودشون و خواهیم همه باعث عدم رشد جامعه است. حالا تو هر حوزه‌ای، نوروساینس هم از این قضیه مستثنا نیست. خب زمانی که میایم به صورت مرکزی به یه پلتفرم نگاه میکنیم، اولین لحظه داریم خودمون رو در معرض خطر قرار میدیم، معرض هک شدن قرار میدیم، در معرض جوابگویی قرار میدیم. وقتی میایم از فناوری‌های غیر متمرکز استفاده میکنیم، در وهله اول تیم داره از خودش محافظت میکنه، در وهله دوم داره از مردم محافظت میکنه. این یعنی اینکه مثلا پویا لحظه‌ای که این پلتفرم فکر میکنم تا کمتر از مثلا یک ماه دیگه روی شبکه جهانی اتریوم داره پروژه زارلا لانچ میشه و خب داریم به دنیا سلام میکنیم. حداقل اتفاقی که میفته، من میتونم با عنوان یه فرشته توی پلتفرم زارلا بدون اینکه بخوام هویت خودم رو مشخص بکنم توی یک طرح پژوهشی شرکت بکنم و باعث بهتر شدن دنیا بشم. از طرفی ما به عنوان تیم دیگه جوابگویی به هیچ ارگانی در دنیا نیستیم و این خیلی مهمه. چرا؟ چون میگیم زمانی که داریم از این پلتفرم استفاده میکنیم، تمامی دیتاها داره به صورت رمزنگاری شده و به اصطلاح نفر به نفر داره جابجا میشه یا پیر تو پیر داره جابجا میشه و خب زارلا هیچ دیدی، هیچ دسترسی به این دیتا نداره و این خب امنیت مردم رو بیشتر تامین میکنه و باعث میشه که راحت تر بتونن اعتماد کنن. جایی که ما مشکل شفافیت یا عدم وجود اعتماد داریم، واقعا فناوری بلاکچین یکی از راه حل های مهمیه که باید امروز بهش با توجه بیشتری نگاه بکنیم. این دلیل استفاده ما از بلاکچین بود. خیلی ممنونم. پس با توجه به اینکه امروز هم زیاد میشنویم که یکی از جنگ‌های اساسی قدرت بر سر اطلاعات، فکر می‌کنین بلاکچین به نوعی میتونه متوازن کنه ماجرا رو و احتمالاً این اطلاعات دست حالا چه شرکت‌ها، چه حاکمیت‌ها، چه فضاهایی که میتونه احتمالاً این عدم توازن رو در جامعه ایجاد کنه، به واسه همچین فناوری میتونه جلوشو بگیره و نکته که اشاره کردی درباره شفافیت. نکته قابل توجه اینجاستش که بلاکچین یا فناوری‌های غیر متمرکز باید می اومدن. دنیا چاره‌ای نداشت جز اینکه به سمت تفکر غیر متمرکز بره. انقدر سرویس دهنده ها، اگر از دیدگاه پلتفرمی بهش نگاه بکنیم، انقدر سرویس دهنده ها ناراضی بودن روی پلتفرم ها، دنیا باید می اومد یه ذره این فضا رو متعادل تر میکرد. اگر یادتون باشه من همیشه مثال اسنپ و تاکسی رانی رو میذارم. زمانی که بارون می اومد خب خیلی اذیت میشدیم، راننده‌های تاکسی خیلی با اون مهربون رفتار نمیکردن. با اومدن تفکر پلتفرمی امروز هممون دیگه داریم از سرویس‌های مثل اسنپ و تپسی و از این قبیل، حالا تو دنیا اوبر، کریم، دارن از این مردم از این سرویس استفاده میکنن. اینجا مردم راضی‌ان، ولی امروز داریم میبینیم که خیلی از این سرویس دهنده ها روی این پلتفرم ناراضی هستن. بلاکچین اومده میگه اگر من باعث به وجود اومدن تو هستم، من باید از تو سهم داشته باشم و این باعث میشه که سطح رضایت سمت سرویس دهنده ها خیلی بالاتر میره. چقدر جذاب. بین صحبتاتون اشاره کردید که فرشته ها، خانم دکتر، این
توضیح میدین چه کسایی توی این پلتفرم چطوری دارن مشارکت میکنن؟ چون تا اینجا من اینجوری فهمیدم که افراد به میزان مشارکتشون میتونن سهم پیدا کنن. بله کاملا همینطور هستش. بازیگران اصلی در پلتفرم زارلا دو دسته هستند. محققینی که اون درخواستشون رو ثبت میکنن توی پلتفرم زارلا به اسم میج، پژوهشگر یا دانشمند یا در واقع جادوگرانی که میخوان یک کار عجیب و غریبی انجام بدن شناخته میشن. میج ها کسانی هستن که این درخواستشون رو ثبت میکنن و یک ریکوستی دارن که مردم من میخوام این کار رو انجام بدم، بیایید با من مشارکت کنید که معضل من رو حل کنید، من بتونم این کار قشنگ رو به دنیا هدیه بدم. و کسانی که میان والنتیر میشن توی این پروژه ها شرکت بکنن، داوطلب میشن که توی این پروژه ها مشارکت بکنن و این مشکل دانشمندان و پژوهشگران رو حل بکنن، ما توی زارلا بهشون میگیم انجل یا فرشته. و اینها فرشته هایی هستن که دارن کمک میکنن که آینده بهتری داشته باشیم، ابزارهای بهتری برای زیستن داشته باشیم. و دو طرف در واقع سرویس دهنده و سرویس گیرنده توی این پلتفرم به اسم میج و انجل شناخته میشن. و چی شد ایدهش شکل گرفت؟ در واقع زارلا از اونجایی شکل گرفت که ما خودمون به این معضل خوردیم. میخواستیم برای یک مقاله قشنگی که خونده بودیم با این روی کرد که ما برای احراز هویت از سیگنال مغزی استفاده بکنیم. یعنی به جای اینکه من با اثر انگشتم یا قرنیه چشمم یا صورتم بخوام احراز هویت بشم، میتونیم از سیگنال‌های مغزی یا سیگنال‌های قلبیمون استفاده بکنیم. خب وقتی من با این مقاله مواجه شدم خیلی برام جذاب بود. و این دقتش بیشتر از اثر انگشته؟ هم میتونه دقت بالاتری داشته باشه و یه سری مزایایی داره که بایومتریک های فیزیکال ندارن، مثل اینکه مثلا ما در اثر حادثه میتونیم اثر انگشتمون رو از دست بدیم یا اتفاقاتی بیفته که ما روش کنترلی نداشته باشیم. ولی خب سیگنال های مغزی و قلبی اینطوری نیستن، این اتفاقات براشون نمیفته و یک سری امنیت بیشتری رو به ما هدیه میدن. وقتی این مقاله رو خوندم خیلی برام جذاب شد. باز سرچ کردیم دیدیم که تعداد کارهایی که روی این حوزه شده خیلی کم بود. مثلا سرجم حدود 30 تا مقاله اون سال روی این حوزه کار شده بود و با دیتاهای خیلی کم. من یه چیزی که خیلی برام عجیب بود این بود که مثلا با 14 تا سامپل، با 30 تا سامپل روی این اسکیل اومده بودن و این پژوهش‌ها رو انجام داده بودن. گفتیم که خب خیلی کار قشنگه، ما هم میتونیم این کار رو انجام بدیم و من اون موقع دنبال موضوع پایان نامه دکتریم بودم روی حوزه هوش مصنوعی. گفتم خب این کار رو میکنیم. رفتیم دنبال این که خب دیتا رو جمع آوری، دیتا از کجا به دست بیاریم. دیدم که خب هیچ دیتا ستی نیستش و اینکه سیگنال های مغزی باید با یک سناریوی خاصی جمع آوری بشه. یعنی مثلا من گفتم که من میخوام سیستم احراز هویت داشته باشم که وقتی که افراد به عکس خودشون نگاه میکنن یا وقتی که فرد داره به یک صدای خاص گوش میده یا فرد داره یک کار خاصی رو انجام میده، سناریو بیس بود. دیدم که هیچ دیتا ست آماده ای نیست. گفتم خب اشکال نداره، میریم ببینیم توی کشور کجا هستش که بتونیم این دیتا رو به دست بیاریم. خب توی بایوبانک آزمایشگاه ملی نقشه برداری مغز اون موقع نبود این سیگنال ها. گفتیم خب اشکال نداره، جمع آوریش میکنیم. این قضیه مال سال 98. گفتیم جمع آوری میکنیم، دیدیم که خب بخوایم یه دونه دستگاه بخریم، ما هزینه آرندی رو حدود 200 میلیون توی دی پی اس ونچر در نظر گرفته بودیم و در واقع چیپین شخصی ما 2 نفر بود، من و زوبین عزیز که اون موقع توی دی پی اس ونچر بودیم و گفتیم که خب با اون هزینه محدود اگر ما بخوایم 150 تا 200 تومن فقط پول یک دستگاه بدیم خیلی هزینه سنگینیه. مگه ما مهندس نیستیم؟ خب بریم بسازیم. با دوستمون نوید امیدیان که اون موقع هم درگیر فالوآپ بعد از سکته مغزی پدرش بود و زوبین هم همین مسئله رو سمت خانواده‌اش داشت و اونها درگیر این مسائل بودن، موضوع رو مطرح کردیم و تصمیم گرفتیم که یک دستگاه بسازیم. یک گجت کوچیکی ساختیم. احتمالاً خیلی از دوستان اون ویدیوهای ما رو دیدن توی تامزاب و مجموعه نکسترا که خیلی ذوق داشتیم وقتی که این دستگاه ساخته شد. تونستیم سیگنال مغزی رو جمع آوری بکنیم، یک بار ببینیم که چه جوریه. خیلی ذوق داشتیم و بعد از اینکه اون گجت رو ساختیم و 1-2 جا پرزنتش کردیم، اولین چالشی که خوردیم اینه که دقت این دستگاه چقدر. خب این موقع تازه کرونا شروع شده بود و به این معضل خوردیم که چطور این آزمایشات رو بخوایم انجام بدیم. تصمیم گرفتیم که خب نمیتونیم بریم الان آزمایشگاه سخت افزاری، بذار با یک دستگاه دیگه کنار هم این رو بسنجیم.
اینجا اون اتفاق قشنگ رخ داد که ما با دکتر نصرت آبادی و مجموعه مدینه طب آشنا شدیم و اول 3 نفر دور هم جمع شدیم که ایده اولیه زارلا برای حل این معضل به صورت سراسری شکل گرفت، چون دیدیم که جاهای دیگه هم این معضل رو دارن. خیلی از پژوهشگرها با این معضل مواجهن که مثلا برای یک پژوهش خیلی ساده بخوایم انجام بدیم یا مثلا یک ترینینگ ساده روی یه سیستم AI داشته باشیم، مثلا 10,000 تا سامپل نیازه و ببینیم که اگر ما میخوایم این رو توی یک مرکزی جمع آوری بکنیم که به صورت فول تایم اون حتی 10 نفر رو بتونه در روز سامپلینگش رو انجام بده و 10,000 نفر رو اصلا متقاعد کردیم که بیایید با ما مشارکت بکنیم، این 1000 روز کاری حداقل طول میکشه. و اینجا تصمیم گرفتیم که با دانشی که داریم کنار هم و اون چیزی که بلدیم یک طراحی انجام بدیم که این معضل رو بتونه حل بکنه و اینجا بود که نوروساینس با بلاکچین ترکیب شد و زارلا شکل گرفت. در واقع از این نیاز واقعی ماجرا شروع شد و فهمیدیم که اصلا به سخت افزار احتیاجی نیست، اینکه پلتفرمی باشه که حالا این سخت افزارهایی که تو اکثر آزمایشگاه‌ها و حتی کلینیک‌های روانشناسی و روانپزشکی هم موجود هست بشه همچین راه حلی رو پیشنهاد داد و مثال احراز هویت از طریق بایوسیگنال خیلی جذاب بود. آقای دکتر نصرت آبادی امکانش هست مثالای دیگه‌ای از کاربردهای بایومارکرها کمی مصداقی برامون توضیح بدین؟ ببین پویا جان، خیلی وسیع کاربردهاش و تنوع خیلی زیادی داره. حالا اینکه خانم دکتر میگن که در حقیقت احراز هویت یکی از دغدغه‌های اصلی همین هست دیگه و در حقیقت ترکیب سیگنال‌های قلبی و مغزی ما فکر می‌کنیم که دقت احراز هویت رو به شدت میتونه ببره بالا، کما اینکه هست. یا مثلا از همین ترکیب دارن استفاده میکنن توی سیستم‌های قضایی برای بحث‌های دروغ سنجی. اینها هم کاربردهای اینچنینی داره که دقت بسیار بالایی داره، حدوداً 98% دقت داره راجع نسبت به سایر روش‌هایی که ما داریم. خب دقت خیلی زیادی محسوب میشه. کلاً علوم اعصاب و حقوق فکر کنم خیلی جاهای جذابی کنار هم میشینن. آره کلاً اصولاً ببینید شما هیچ رشته‌ای رو پیدا نمی‌کنید که با مغز سر و کار نداشته باشه. خب در هر فیلد و رشته‌ای که مغز باشه، حالا مغز ممکنه خود اون فرد دانش مغز نداشته باشه ولی به هر حال داره از این مغز و استفاده میکنه، اونجا میتونه علوم اعصاب نقش داشته باشه در تسریع کارهاشون. حالا میتونه در تشخیص باشه، در ابداع یک ابزار باشه، در ارائه یک راه حل باشه، در خیلی از چیزهای دیگه میتونه نقش داشته باشه. من همیشه یه مثال میزنم، میگم که یه چیزی داریم آرمیچر، ما بچگی باش اسباب بازی درست میکردیم. خب شما نگاه میکنید میبینید که چین میلیون ها تنوع اسباب بازی داره ولی همشون یک کاری میکنن، یه چیزی رو میچرخونی، یه چیزی داره اون وسط حرکت میکنی، آرمیچر است. این بایو سیگنال ها با توجه به انرژی که دارن مثل اون آرمیچر هستن و میشه خیلی کاربرد ازشون استفاده کرد. اون دیگه برمیگرده به خلاقیت آدم هایی که تو اون زمینه دارن کار میکنن که بیان از این دانشه برای بهبود کار خودشون استفاده بکنن. حالا قضایی رو که الان مثال زدیم، یه مثالی که من اشاره کردم مثلا بحث انتخاب. در مورد اینکه یه چیزی رو ما میخوایم انتخاب بکنیم و این انتخاب میتونه هر چیزی باشه، انتخاب کالا، انتخاب یه محصول باشه، انتخاب یه فرد باشه، مثلا حالا یه کاندید سیاسی، هر چیزی که هست. توی این انتخاب ها که ما 3 تا مؤلفه رو همیشه داریم، ما میگیم انتخاب خوب انتخابیه که ما بیشترین توجه رو نسبت به اون موضوع داشته باشیم، یه حس خوبی رو توی ما به وجود بیاره و تو ذهن ما بمونه، توی حافظمون بمونه. خب بایو سیگنال ها کمک میکنن بدون اینکه از فرد سوال بکنیم، با ثبت اینها هنگامی که فرد در معرض این انتخابا قرار میگیره بفهمیم که این 3 تا مؤلفه تو کدوم یکی از این انتخابا بیشتره که ما بهش میگیم ضریب جذابیت یا ضریب در حقیقت درگیری ذهنی. اون رو میتونیم به فرد بگیم که این بهتره. حالا این میتونه کلی کاربرد تو همین فضا داشته باشه، انتخاب محصول باشه، انتخاب دیزاین باشه. مثلا یک کسی توی خونه چند تا دیزاین مختلف رو داره و میخواد ببینه کدوم دیزاین از لحاظ مغزی براش جذاب‌تر هست، تا اینکه مثلا شما میخواید برید خرید بکنید، عطر میخواید بخرید که کدوم عطر اگر بخرید بعد پشیمون نمیشید. ما داستانی که توی انتخابات داریم اینه که معمولا بعد از انتخاب ممکنه بیم پشیمون بشیم. به شدت دارن توی این زمینه کار میکنن که به من به عنوان یک یوزر کمک بشه انتخاب درستری رو داشته باشه. خب یا در زمینه مثلا آموزش، فرد معلم داره آموزش میده بر اساس بایو سیگنال هایی که میتونه راحت یه دونه مچبند باشه که به دست دانش آموز بسته شده بدون که دانش آموز داره خسته میشه، کدوم روش تدریسش بهتر روی این مخاطب میتونه تاثیر بذاره،
چیزی که دنیا داره به سمتش میره اینه که ما برای هر فرد اختصاصی باید عمل کنیم. از درمان در نظر بگیرید که در حقیقت میگه درمان فردی شده، یعنی برای هر فرد این لباسه رو مختص خودش بدوزیم، یه لباس رو برای همه نداشته باشیم فری سایز. بایو سیگنال این وسط خیلی خوب میتونن کمک بکنن روی در حقیقت شخصی سازی های مختلفی که وجود داره. تا مثلا شاید در آینده نزدیک ما بر اساس IoT یا همون اینترنت اشیا مثلا داشته باشیم، بر اساس سیگنال های شما خود سیستم آنالیز بکنه و به شما یه سری پیشنهادات بده، یا مثلا بر اساس وضعیت روانی شما نور محیط کم و زیاد بشه، دمای محیط کم و زیاد بشه، یا فرض کنید یه ساعت بستید ضربان قلب شما رو میگیره، هیجان شما رو تشخیص میده، بلافاصله به شما میگه که مثلا الان خشمتون زیاد و دو تا راه حل خیلی ساده روی صفحه ساعت بیاد که شما این کارا رو بکنید، تو این موقعیت میتونه به شما کمک کنه و خیلی زیاد میتونه مشکلات بین فردی که افراد دارن رو همین موضوع خیلی خیلی ساده کاهش بده. و گفتم انتا در حقیقت مثال دیگه تو این فضا میشه زد و کاربردهای مختلف داشته باشه. لحظه‌ای که این رو از آقای دکتر نصرت آبادی شنیدم، خب نیوبرس بود واسه تولد دوباره بود، چون من و خانم دکتر عبدالله سواد مغزی نداشت. با اضافه شدن آقای دکتر نصرت آبادی خب و این اومدن این حجم دیتا از مغز، من تا چند شب خوابم نمی برد، چون به عنوان یه توسعه دهنده لحظه ای ایده می اومد و هر بار تماس می گرفتم آقای دکتر این اینجوری میشه اونجوری، و اینجا بود که متوجه شدیم که کمبود دیتا ست چقدر درد بزرگه تو این لحظه برای این که مردم تو این لحظه نتونستن، یعنی مردم درگیر نشدن با سرویس های حوزه نوروساینسی. نمیتونم حتی همین الان حجم هیجانم رو از اون موقع رو برای تصویر کنم و به همه توسعه دهنده‌های کسب و کار میگم که اگر آب دستشونه بذارن زمین و یک بار ریستارت کنن هر آن چیزی که از قبل یاد گرفتیم رو. تمامی هزینه‌ها کم شده، هزینه‌هایی که توی بحث پرایسینگ پکیج داشتیم، می‌خواستیم قیمت یه محصول داشته باشیم، بحث نظرسنجیایی که داشتیم، تحقیقات بازاری که داشتیم، به اندازه خیلی زیادی هزینه‌ها رو این سرویس‌های مبتنی بر نوروساینس کم کرده. اینو خواستم اینجا توی برنامه بگم که توسعه دهنده‌های کسب و کار حواسشون رو خیلی بیشتر جمع بکنن. خیلی باهات همدلم و اصلا فکر میکنم دلیل شکلگیری یه رسانه تخصصی واسه حوزه علوم شناختی و مغز همین بود. یعنی انقدر اون حوزه‌ای که آقای دکتر نصرت آبادی هم توضیح دادن جذابن و هر کدومشو که ما بدونیم فارغ از اون کاربردهای فناورانش چقدر تو کیفیت زندگی خودمون، فرزندپروری، ارتباطاتمون انقدر کارآمده که اون هیجان زدگی رو منم کاملا درک میکنم و خب خیلی خوشحالم که به واسطه یه استارتاپ میتونه اینا به کاربرد برسه. ولی آقای دکتر یه سوالی که برای من پیش اومده اینه که این حوزه های تا این حد جذاب چرا اونقدر کاربردی نشدن؟ میدونین اون تیکه اول صحبتتون من اینو متوجه شدم چرا باید روی بلاک چین باشه. اونجایی که داشتید درباره میزان توجه من میگفتین و اونجایی که شما توضیح دادین بلاک چین مزیتش هم شفاف بودن هم که من ناشناسم، پس احتمالاً این دیتاهای من رو اگر کسی داشته باشه، نمیدونه من دقیقاً چه کسی هستم، حریم خصوصی من حفظ میشه. اینو تا اینجا متوجه شدم. ولی چرا اونقدری که باید هنوز این فناوری‌ها در دسترس مردم قرار نگرفت؟ ببین کارهای خیلی زیادی توی این زمینه داره میشه. منتها مشکل و معضل اساسی حجم داده است. ما برای اینکه بتونیم در حقیقت با استفاده از هوش مصنوعی و ماشین لرنینگ و اینها خروجی‌های خوبی داشته باشیم که بتونیم 3 تا کار رو بکنیم. یعنی ما بتونیم تبیین کنیم چرا یه چیزی اتفاق میفته، پیش بینی کنیم و در برخی از موارد کنترل کنیم، یه چیزی رو به حرکت در بیاریم. حجم زیادی داده میخوایم و عملاً هم بزرگترین مشکلی که سر راه اکثر آدم‌هایی که توی این فضا کار میکنن حجم داده است. ما 3 تا کار بیشتر درگیر نیستیم، یا طراحی تسکمونه، یا داده است، یا آنالیزه. ما همیشه فکر میکردیم که تسکمون خیلی خوب درست بکنیم، آنالیزمون خیلی حرفه‌ای انجام بدیم، ولی در عمل میرفتیم میخوردیم به سد بزرگ جمع‌آوری داده. و عملاً هم شما نگاه کنید توی دنیا بزرگترین دغدغه داده است. به ویژه بچه‌هایی که توی زمینه دیتا ساینس کار میکنن این رو خیلی خوب متوجه هستن که داده کمی داریم و هدف اصلی که در حقیقت میتونه دنبال کنه این سیستم یا این پلتفرم زارلا داستان همینه که بستری رو فراهم کنه ما بتونیم حجم داده زیادی رو از افراد بتونیم جمع آوری کنیم.
خب دکتر اینجا یه مشکل کناریه واسه این دیتا سته، اون انگیزه هم هست دیگه. یعنی اگه بخوایم بگیم باید بگیم که چرا این دیتا ست نیست، دلیلش اینه که هم زمان بره، همونجوری که خانم دکتر گفت، و یکی دیگه اون اگه از مثال خانم دکتر استفاده کنم، اون 10,000 نفر انگیزه‌ای ندارن که بخوام برن توی و اصلا نمیدونن تو دنیا داره چه پژوهشایی تو این لحظه انجام میشه. جایی وجود نداره که بر فرض مثال من اگر درگیر بیماری MS هستم و یه جایی وجود داره که من میتونم برم توی پژوهش شرکت بکنم که کمک کنم به یه جامعه خیلی بزرگی که اگر قراره MS بگیرن یه 5 سال زودتر یه هوش مصنوعی بهشون یه پیشنهادی بده که اگر XYZ رو انجام بدی، این کار رو انجام بدی، امکان داره نگیری. این زارلا تقریبا تونست، پویا دکتر تقریبا تونست این موضوع رو حل، اون مدل اقتصادیه اینجا داره اون انگیزه ها رو برطرف میکنه. اینکه من در ازای مشارکتم توی یک پژوهش دارم یک اجرت و یک پاداشی رو دریافت میکنم که تو این لحظه از اجتماع لحاظ اقتصادی مقدار خوبی صرفه داره، و همین که اون حس فرشته بودن، اون حس این که واقعا دارم کمک میکنم به بشر، کمک دارم میکنم به دنیا توی برهه‌ای که داریم وسط جنگ کرونا تو دنیا زندگی میکنیم، این خیلی موضوع رو حل میکنه. فرشته ها با مشارکت کردن تو یک طرح پژوهشی یه توکنی رو به اسم بایوبیت دارن دریافت میکنن که این توکن قابل تبدیل به بیت کوین و مابقی ارزهای دیجیتاله. خیلی دوستان ببخشید واسه طرف درباره نوآوری اقتصادی بیشتر ازت بپرسم، ولی اگر موافق باشید اینو تو بخش دوم گفتگو توضیح بدیم. و میدونم که بحث انقدر مفصله که توی گفتگوی کوتاه جمع نمیشه. احتمالاً مخاطبای ما خودشون این وقت رو بذارن یه سری به وبسایت zarela.io بزنن، اونجا برای توضیحات کامل میتونن وایت پیپر رو دانلود کنن. حتی اینو یواشکی بهتون میگم، توی zarela.ir میتونید نسخه فارسی وایت پیپر هم بخونید، نسخه غیر رسمیه اگر که یه کمی سخت بود وایت پیپر انگلیسی، ولی به هر حال تیم زارلا چون داره بین‌المللی کار میکنه، هدفش اینه که بتونه، درسته که هم بنیانگذاراش همه ایرانن ولی محدود به ایران نباشه، در سطح بین‌المللی اون معضل جمع‌آوری داده انقدر موضوع بزرگی هستش که نخواد محدود به یک طول و عرض جغرافیایی خاص باشه. برای بخش دوم با موضوع نوآوری اقتصادی شروع می‌کنیم. امیدوارم تو این فاصله یه سری به وبسایت زارلا زده باشید، سفیدنامه یا همون وایت پیپر رو دانلود کرده باشید. میدونم که احتمالاً وقتی میبینیدش تعجب میکنید چون خیلی حجم داده ها زیاده و خیلی جدیده. احتمالاً افرادی که بلاک چین زیاد میدونن، نوروساینسش رو خیلی نمیدونن، و بچه‌هایی که از حوزه علوم اعصاب دارن مراجعه میکنن اون ابعاد تخصصی مرتبط چه با حوزه فنی چه با اقتصادیش رو نمیدونن. من دوست دارم که برای آغاز این بخش گفتگو درباره نوآوری اقتصادی زارلا بیشتر بشنویم ازت زوبین. مرسی. یه اتفاق خیلی بزرگ تو دنیا افتاده که اگر امروز توی شهریور ماه سال 1400 مردم کشورمون پویا با دقت به این طرح توجیهی سفیدنامه یا وایت پیپر بخوان نگاه بکنن، متوجه اختراع اقتصادی میشن. اسم بیت کوین رو همه شنیدن، همه احتمالاً اون یه حد کوچیکی دیتا دارن، میدونن که یه دستگاه ماینینگی وجود داره که میتونن باهاش بیت کوین استخراج بکنن. شنیدن که از سال 2009 تا 2012 به ازای ماین کردن یه بلاک، به ازای ثبت تراکنش ها در داخل یه بلاک 50 تا بیت کوین ریوارد میگرفتن. بیت کوین پویا توی 4 ساله اول خودش به ازای هر بلاک که هر 10 دقیقه ماین میشد 50 تا ریوارد میداد، یعنی هر 4 سالش هم میشد 200,000 تا بلاک، چون کامپیوتر که زمان رو به رسمیت نمیشناخت، تعداد بلاک ها رو میشمرد. 200,000 تا 50 تا میشه 10 میلیون بیت کوین، یعنی نصف بیت کوین در 4 ساله اول خودش توزیع شد بین مردم. این اتفاق تو زارلا هم با یک مدل اقتصادی کاملا غیر متمرکز داره اتفاق میفته. ما توی زارلا یه مفهومی رو داریم به اسم هالوینگ که شباهت داره با هالوینگ بیت کوین، به این صورت که روزی 14,400 تا توکن بایوبیت آماده هست برای توزیع بین مردم.
و ماکسیموم پاداشی که یه نفر داره به ازای مشارکتش با یه میج دریافت میکنه در هاوینگ یک 50 تا بایو بیته. حالا این که میگم ماکسیموم ریوارد، الان کامل شفافش میکنم. فکر کنید روز اول 10 نفر مشارکت کننده بیان، 10 تا 50 تا میشه 500 تا. قرارداد هوشمندی که توی پلتفرم زارلا نوشته شده برمیگرده میگه که داریم 500 تا برای توزیع، میگه بله 14400 تا آماده توزیع بوده، 500 تا داریم. میگیم خب اوکی اینو پس توزیعش بکنیم. روز دوم 1000 نفر فکر کنیم بیان، 1000 تا 50 تا میشه 50000 تا. اسمارت کانترکت میگه صبر کن ندارم 50000 تا. 13900 تا دیروز بود، 14400 هم امروز دارم واسه توزیع، جمع میشه 28300 تا. 50000 تا نمیشه. میام 28300 تا رو تقسیم میکنم به اون 1000 نفر و نفری 28 ممیز 3 تا توکن بایو بیت دریافت میکنم. و خب این روند تا 72 سال ادامه پیدا میکنه. یعنی این استخر پاداشی که توی قرارداد هوشمند زارلا وجود داره 72 سال زمان میبره تا بخواد صفر بشه پاداشش. این فقط برای نرم کردن یا یه مقدار چوری بگم اون کلمه هر یه مقدار کم کردن هزینه مشارکت این پاداشی که داریم اینجا ازش بیان میکنیم. این اون اجرته نیست. فرشته ها به ازای اون اجرته میان مشارکت میکنن. زمانی که یک فرد میج، یک ریکوستر یه درخواستی رو روی پلتفرم زارلا ایجاد میکنه، بر فرض مثال میگه من 50 نفر مشارکت کننده نیاز دارم و هر کدوم حاضرم نفری 50 تا بایو بیت هم به عنوان اجرت پرداخت بکنم. تو لحظه‌ای که برن توی یه هابی، توی یک لبی بشینن، سیگنال مغزشون رو دارن به عکس خودشون، فرض مثال به عکس خودشون دارن نگاه میکنن، اون سیگنال مغزی رو تو اون لحظه نیاز دارم به عنوان یک میج. به این دیتا میام یه ریکوستی رو ثبت میکنم. مردم به ازای اون اجرته میرن مشارکت میکنن که بتونن اون اجرته رو دریافت کنن. اگه بخوایم خیلی واضح بیانش بکنیم، فرشته ها در اصل دارن سرمایه گذاری میکنن برای آیندهشون. اونایی که سال 2010 2011 بیت کوین خریدن امروز احتمالاً دور و بر ما نیستن. این خیلی واضحه، چون یه تجربه رشد قیمتی خیلی بزرگی رو داشتیم توی سرمایه گذاری روی بیت کوین. و خب این اتفاق داره در استیج اول تو ایران میفته و ما فکر میکنیم که برای اولین بار در دنیا ایرانی ها شروع یک تکنولوژی جدید رو تجربه میکنن پویا. و به نوعی میشه گفت افرادی که خیلی زودتر توی این فرآیند مشارکت وارد میشن میتونن احتمالاً یک سود خیلی بیشتری رو این پیش بینی رو میکنیم که احتمالاً این اتفاق میفته. خب خیلی جذاب شد تا اینجا و من فکر میکنم تا اینجا لزومش رو فهمیدیم، چرا باید شکل بگیره و چه مزیت‌هایی داره. ولی تا جایی که من می‌دونم خیلی از مخاطبا دقیقاً براشون واضح نیست که اگر بخوان عملیاتی الان برن روی اپلیکیشن زارلا ازش استفاده کنن چطوری میتونن استفاده کنن. خانم دکتر اینو برامون به زبان خیلی ساده امکانش هست توضیح بدین؟ مهمترین مسئله که هست در بستر زارلا، کسی حساب و اکانت نمیسازه. اینجا ما هیچ دیتابیسی از کاربرها شکل نمیدیم و زارلا صرفاً یک بستریه برای تبادلات بین میج و انجل. تنها الزامی که وجود داره برای مشارکت یا درخواست ثبت یک درخواست روی زارلا اینه که یک والت مثل والت متاماسک فرد داشته باشه. از سمت میج شروع میکنم تعریف کردن که چه اتفاقی میفته. ببخشید یه سوالی، یعنی افرادی که با ادبیات حوزه رمز ارزها آشنا نیستن و کیف پول ندارن اول باید تو این حوزه آموزش ببینن؟ بله، یه آموزش خیلی کوچیکیه، یعنی در حد این که بتونن یک ولت متاماسک نصب بکنن، بدونن که شرایط امنیتی چطوریه، که اون کلمات سید فریز رو به عبارتی چطور محافظت بکنن، مقداری به اندازه یک تراکنش ترانزکشن فی اتریوم خریداری بکنن توی ولتشون داشته باشن و کسانی که میج هستن و میخوان ثبت ریکوست بکنن به اندازه‌ای که میخوان اجرت یا ویج پرداخت بکنن توی حسابشون باید بایو بیت داشته باشن. در واقع به همون میزانی که من اگر میرم امروز آزمایشگاه ملی نقشه برداری مغز میخوان
به من هدیه‌شون رو پرداخت کنم باید یک کارت بانکی داشته باشم، باید یک کیف پولی داشته باشم که بتونه رمز ارز داشته باشه و احتمال این فراینده چون که یک هزینه کارمزد داره باید اون حد اقلی از کارمزد رو هم بله. توی کیف پول هم داشته باشه. فقط چون یه روی چیزی- شبکه اتریومی هستش. آره. مرسی. و هر اتفاقی که روی شبکه بلاکچین اتریوم میخواد ثبت بشه، هر تراکنشی که میخواد، برای ماینرها یک ترانزکشن فی تعریف شده و به همین خاطر هستش که چه انجل چه میج باید به اندازه یه حداقل یک ترانزکشن فی توی حسابشون اتریوم داشته باشن تا اون ترانزکشن فی پرداخت بشه و ثبت تراکنش روی شبکه اتریوم انجام بشه. پس در واقع این کارمزد ربطی به زارلا نداره و هزینه ای زارلا بابت زارلا هیچ هیچ کارمزدی نمیگیره. این بستر کاملا فری آف شارژه و تا آخر همینطور هستش. در واقع توسعه دهندگان زارلا و تیم زارلا هیچ وقت از خود این پلتفرم درآمد ندارن و این بستر تا همیشه به صورت رایگان از سمت زارلا فقط ترانزکشن فی شبکه اتریوم رو ما داریم. شخصی که میخواد یک درخواست رو ثبت بکنه، در واقع یک پژوهشگر یا میجی که میخواد بیاد بگه که مردم به من کمک بکنید که این اتفاق رو رقم بزنم، این تحقیق رو انجام بدم، این کاربرد رو توسعه بدم، اولین الزامش اینه که طرح توجیهی آن چیزی که میخواد انجام بده رو در قالب زی پیپر بنویسه. زی پیپر یک طرح توجیهیه که میاد فرد اون رو بیان میکنه که چه کاری میخواد انجام بده، چرا مردم باید باهاش مشارکت بکنه، نتیجه و خروجی اون تحقیق یا دیولپ چی میخواد باشه و اون شرایط و الزاماتی که برای ثبت اون بایوسیگنال مد نظر هست رو اونجا قید بکنه دقیق. اگر شرایط سنی، جنسی یا مسئله این شکلی داره برای ثبت سیگنال ها و براش مهمه که داده هایی که جمع آوری میکنه اونجا مثلا شرایط خاصی داشته باشه، اونا رو کامل بیان میکنه و حتی اگر براش مهمه که با دستگاه خاصی یا توی مراکز خاصی این ثبت بایوسیگنال ها انجام بشه، اونجا مراکز رو میتونه حتی اطلاعاتش رو بذاره که مثلا من با این 3 تا مرکز میخوام ثبت سیگنال ها و ارسالش انجام بشه. یه چیزی شبیه پروپوزال میشه. طرح توجیهی، بله کاملا. ما اسمش رو توی زارلا گذاشتیم زی پیپر. این رو تهیه میکنن چون یکی از مشکلاتی که ما توی همکاری و مشارکت مردم تو طرح‌های پژوهشی داریم اینه که مردم خیلی وقتا متوجه نمیشن که دارن توی چه چیزی مشارکت میکنن. برای ما توی زارلا مهم بود که مردم کامل بدونن که این کار داوطلبانه‌ای که دارن انجام میدن قراره چه هدفی رو برآورده بکنه. برای همین از میج‌ها خواستیم که الزاماً یک طرح توجیهی ساده، خیلی روون و کوچیک توضیح بدن که قراره که چه کاری انجام بشه و مردم توجیه باشن که قراره که چه کاری انجام بدن. زی پیپر رو که آماده میکنه فرد میج، بعد از اینکه وارد اپلیکیشن زارلا میشه، تنها کاری که باید بکنه کانکت تو والت هستش و حساب کاربری لازم نیست بسازه. کانکت تو والت میکنه، والتی که به اندازه ترانزکشن فی توش اتریوم هست و به اندازه ویجی که میخواد پرداخت بکنه توش بایوبیت وجود داره. تایتلش رو میذاره، یک دیسکریپشن کوتاه از اون طرحش بیان میکنه یا اون ریکوستش رو بیان میکنه، میگه که چند نفر سامپل میخواد، اون رو بیان میکنه و میگه که به هر آزمایشگاه یا انجلی که باهاش مشارکت میکنن حاضره که چقدر اجرت یا ویج پرداخت بکنه و بعد از اون با بارگذاری خود زی پیپر که روی شبکه IPFS رمزنگاری میشه و قرار میگیره، این ثبت درخواستش انجام میشه و اون ترانزکشن فی اتریومی از حسابش کم میشه که به عنوان یک تراکنش اون درخواستش روی شبکه اتریوم ثبت بشه. از این طرف افرادی که انجل هستن وقتی که به اپلیکیشن زارلا میان و به والتشون وصل میشن میبینن که یک تعداد درخواست وجود داره، میتونن اونها رو بخونن، برن زی پیپرش رو کامل بخونن، ببینن که دوستان توی کدوم یکی از این پژوهش ها مشارکت بکنن، دوستان چه کاری رو تسریع بکنن که توی دنیا به وجود بیاد. در واقع یه حقی که تعریف شده برای افرادی که میخوان مشارکت کنن توی طرح‌های پژوهشی اینه که یه اطلاعات خیلی بیشتری داشته باشن. چون من دیدم بعضا خیلی از افراد مثلا میان آزمایشگاه ملی نقشه‌برداری مغز برای تست‌های مختلف، خودشون نمیدونن دقیقاً قراره این ازش چه استفاده‌ای بشه و خب به هر حال خیلی این استفاده‌ها میتونه تو بلند مدت عواقبی هم داشته باشه. این نگرانی اینجوری برطرف بشه. چون برای ما تو دیولپ زارلا خیلی مهم بود که امنیت اطلاعات، حفظ حریم خصوصی و
اون حس خوب انجل از اون کار قشنگی که داره انجام میده تأمین بشه. حس نکنه که دادش داره بعد از اینی که این کارو کرد و ثبت سیگنال کرد چه اتفاقی قراره بعدش بیفته، کجاها قراره استفاده بشه. انجل وقتی که زی پیپر رو میخونه میتونه بره به یکی از اون مراکزی که اونجا اشاره شده، طبق اون شرایط سیگنالش رو ثبت بکنه و به صورت شخصی با مشارکت آزمایشگاه یا اونها این ثبت سیگنال رو انجام بده و توی حداکثر 24 ساعت منتظر باشه تا براش تعیین بشه که قرار ریواردی که از اون استخر پاداش یا ریوارد پول زارلاس بهش پرداخت بشه چقدره و توی روزهای آتیش این پرداختی به ولتش انجام میشه به صورت اتومات از قرارداد هوشمند زارلا و میج این حق انتخاب رو داره. در واقع میج این دسترسی رو داره که سیگنال هایی که براش ارسال شده رو دانلود بکنه. اول در واقع دکریپت میکنه، رمزگشایش رو در واقع رمزنگاری که شده رو باز میکنه، اون فایل رو دریافت میکنه و بررسیش بکنه ببینه که آیا سیگنالی که میخواسته رو دریافت کرده و بعد از اون تایید بکنه که بله من این سیگنال ها مورد قبول من هستن و اون شرایطی که من خواستم رو داره و بعد از تایید میج اون ویجی در واقع اجرتی که براش تعیین شده به حساب انجل ها و اون آزمایشگاه ها یا هاب ها پرداخت میشه و این خلاصه ای از کل پروسه‌ای که توی زارلا داره اتفاق میفته. خیلی ممنونم ازتون. بین گفتگو چند بار توی این اپیزود درباره آزمایشگاه ملی نقشه‌بری مغز صحبت کردیم و خب خیلی از آزمایشگاه‌ها و کلینیک‌هایی که امروز به صورت روتین خودشون دارن تلاش میکنن اصلا همچین بانک‌های داده‌ای جمع کنن. توی زارلا دکتر خیلی کوتاه بهمون میگین که فکر کنم از اصطلاح هاب استفاده کردین، توی وایت پیپر هم همینطور. هاب دقیقاً چه نقشی میتونه ایفا کنه؟ ببینید ما هاب رو در نظر گرفتیم هر مرکز یا هر فضای فیزیکالی که قابلیت ارائه خدمات ثبت بایوسیگنال ها رو میتونه داشته باشه. میتونه کلینیک باشه، میتونه آزمایشگاه یک دانشگاه باشه، میتونه آزمایشگاه بزرگتر باشه، یه مجموعه ای که در حقیقت قابلیت انجام این رو داره. همونجوری که خانم دکتر گفتن ما یه زی پیپر داریم که تو زی پیپر نوشته که چه اتفاقی قرار بیفته. خود اون در حقیقت میج موظفه که با آزمایشگاهی که قرار تو اونا اتفاق بیفته پژوهش هماهنگی رو انجام بده، چون ما یه سری تسک های خاص داریم، تکالیف داریم. مثلا من به عنوان یک میج میام میگم 500 تا دیتا میخوام، این دیتا رو میخوام فرد وقتی که داره تصویر خودش و تصویر دیگران رو میبینه، خب من باید یه لیست آزمایشگاهایی رو که طرف حساب من هستن رو توی اون در حقیقت زی پیپر مشخص کنم، با اونا هماهنگ کنم، تسکم رو در اختیار اونها قرار بدم تا افرادی که قرار در پژوهش من شرکت کنن و هماهنگ میکنن که برن اون آزمایشگاه خاص، اون آزمایشگاه دقیقاً همون کاری که من میخوام انجام بدم. چون این آزمایشگاه‌ها ممکنه چارچوب یک آزمایشگاه جامع رو نداشته باشه، ما اصطلاح لب رو استفاده نکردیم، اصطلاح هاب رو استفاده کردیم به عنوان یک بخشی که میتونه هاب در حقیقت برگرفته از نود دیگه. ما داریم یک شبکه گسترده از آزمایشگاه‌های مختلف رو به وجود میاریم که میتونه این خدمات رو بدن و این کمک میکنه که مثلا در مورد به ویژه کاربردهای غیر بالینیش، غیر پزشکی، مثلا در حیطه‌ای که گفتیم مثل نوروساینس، هوش مصنوعی که IoT و اینا هستن، مثلا یه فردی یه سری تجهیزاتی رو داره، میتونه بیاد از بچهای علوم اعصاب و شناختی اینها یه کسی رو اونجا در حقیقت در تیمش قرار بده و بگه من هم به عنوان یک هاب میخوام بیام متصل بشم به این سیستم زارلا، پلتفرم زارلا و من خدمات بدم. ما محدودیتی اونجا نداریم. اصلا من اینجا دکتر یه چیزی اضافه بکنم از جنس توسعه و کسب کار، حداقل توی کشور. امیدوارم که این ویدیو اپیزود برینکست به دست تک تک شتاب دهنده ها و فضای کار اشتراکی کشور برسه. اگر من جاتون بودم در سریع ترین زمان ممکن یک هاب شناختی در شتاب دهنده یا فضای کار اشتراکی راه اندازی می‌کردم به چندین دلیل. امروزه خیلی از استارتاپ ها و تیم ها به دلیل فشارهای که لحاظ اقتصادی، سیاسی داره بهشون وارد میشه، سطح استرسشون بالاست و این دلیل فیل شدن یا شکست استارتاپ هاست تو این لحظه، مثلا تو کشور عزیزمون ایران. علاوه بر این که میتونن به عنوان یک قطب علمی، همونطور که وزیر آموزش عالی جدید
بیان کرد که ما میخوایم هاب علمی دنیا بشیم، میخوایم حرفی توی دنیا از بابت مسائل علمی داشته باشیم، این باید از دل فضای کار اشتراکی، از دل شتاب دهنده ها شکل بگیره. یه هاب رو اندازی کنن، هم بتونن سرویس های نورو فیدبکی، سرویس های کاهش استرس، سرویس های ارتقای عمل کرد، سرویس های افزایش توجه که باعث بالاتر رفتن پرفورمنس توی تیم میشه، باعث بالاتر رفتن کارهای توی تیم میشه و همین که میتونن به دیولپرها و محققا با اون هاب کمک بکنن که واقعا بتونیم ایرانی داشته باشیم که تو سطح جهانی توی بحث کلیدواژه زیبای علم حرفی برای گفتن پیدا بکنیم. این یک کامنتی بود که دکتر می‌خواستم از لحاظ توسعه بدم. یه نکته دیگه هم در رابطه با زی پیپر، باز جنس صحبت من از جنس اینوست و توسعه و کسب کاره. خلاقیت تو زی پیپر به نظر من حرف اول رو میزنه. خلاقیت از این که چجوری یه زی پیپر جذاب بنویسم به عنوان یه میج. هرچه سریعتر دوستانی که تو حوزه ساینس دارن مطالعه میکنن و خب به تبع در کنار ساینس همیشه باید اقتصاد باشه تا شکل بگیره، به مارکت های جدید، دوباره تکرار میکنم، بازارهای جدید، بازارهای NFT که روی فناوری بلاکچین هابش الان دیگه وقتش الان پویا، اصلا الان 1.5 سال 2 سال شکل گرفته، میتونن یه نان فانجبل توکن تعریف کنن، یک توکن NFT طراحی بکنن، بگن علاوه بر این که اون اجرت بایو بیت رو دارم میدم، حتی اگر لحاظ مالی اون قدرت رو ندارن که بخوان ویج بالایی توی این لحظه پرداخت بکنن چون دلار در حال حاضر گرونه تو کشور ما، بیان از روش‌های جدید استفاده بکنن، بیان بگن اوکی هر آن کسی که در پروژه من مشارکت کرد و دقیقاً همون تسکی که من خواستم رو به من داد، من حاضرم یه توکن NFT بهشون بدم. حالا تیم توسعه زارلا تلاش میکنه که لحاظ زیرساختی این رو هم برای دوستان میج تهیه بکنه که حالا از آموزشش تا اجراش، یعنی به هر صورت، ولی یه مقدار مطالعه احتیاج داره که بدونید چه بازار جدیدی شکل گرفته. بازار NFT پویا دقیقاً یه مارکت بسیار جذاب جدیده که بلد بودنش یک امر واجبه توی این لحظه توی اجتماع و میج‌ها و ساینتیست‌ها، محققا میتونن ازش برای بهتر کردن درخواستشون و ایجاد انگیزه بیشتر برای انجل‌ها ازش استفاده بکنن. این یه موقعیت بود که خواستم در اضافه حرفای دکتر نصرت آبادی این مسئله رو بیان بکنم. مرسی. یه نکته دیگه هم بگم پویا جان، با توجه به گسترش دانش، علم و همونجوری که زوبین عزیز گفت اومدن سرمایه گذاری کردن روی این اتفاقات، ما آینده رو اینجوری میبینیم که این انجل و هاب با هم ترکیب میشن یکی. یعنی یه سری هدست ها و دیوایس هایی خواهد اومد که فرد میتونه خودش در خونه، حالا ممکن چند سال طول بکشه، داشته باشه، بیاد نگاه بکنه از بین زی پیپر ها، ببین اونی که جذاب تر هست و این فرد میتونه تو شرکت بکنه انتخاب بکنه، یه هدست رو روی سر خودش بذاره، دیگه نیاز نباشه بره حتی توی یه آزمایشگاه خاص اون تسک رو انجام بده، فرد دیتاشو بگیره و خودش در حقیقت هر دو تا نقش رو بازی بکنه. یه نکته دیگه هم که زوبین گفت اینجا، گفت که ما در حقیقت یه پلنی دارن کشور ما که در حقیقت بشه یه دونه هاب علمی. ببینید ما یه چیزی داریم که حتما خودت هم بارها بهش اشاره کردی به نام انبیک. 4 تا در حقیقت فیلد اصلی هستن که آینده دنیا رو رقم میزنن: نانو تکنولوژی، بایو تکنولوژی، اینفورمیشن تکنولوژی و کاگنیتیو ساینس. ما الان در حال حاضر توی زارلا 3 تا رو داریم، یعنی کاگنیتیو ساینس رو داریم، اینفورمیشن تکنولوژی رو که در بالاترین سطح ممکن داریم که داستان فناوری بلاکچین، بایو تکنولوژی رو که کلا در حقیقت داریم میگه بایو سیگنال ها. نانو رو هم کی خواهیم داشت؟ من به نظرم با گسترش دیوایس هایی که در حقیقت قرار کمک بکنه که ما بایو سیگنال ها رو راحت تر ثبت بکنیم، نانو تکنولوژی وسط میتونه خیلی کمک کنه. از اینکه الکترودهایی که ما بهش میگیم درای الکترودهای خشکی که مثلا میخوان سیگنال های مغزی رو بگیرن بدون اینکه ما بخوایم ژل بزنیم، از موارد این چنینی استفاده بکنیم، تو اون زمینه میتونه خیلی کمک بکنه. و دقیقاً زارلا پلتفرمی از نظر من، یعنی اینکه من انگیزه داشتم که تو این داستان شرکت بکنم، این 4 تا همیشه می‌خواستم بگم این 4 تا رو کجا میشه کنار هم دیگه قرار داد. از نظر شخصی من زارلا دقیقاً پلتفرمی که این 4 تا رو میتونه کنار هم دیگه قرار بده. خیلی ممنونم ازتون. یه نکته دیگه هم هست،
پروژه زارلا پویا برای اولین بار، دیگه خودت هم تیمی ما هستی، برای اولین باره که توی دنیا تونسته نوروساینس و بلاکچین رو با هم گره بزنه. یعنی زمانی که بلاکچین و نوروساینس رو سرچ میدی توی گوگل، احتمالاً الان زارلا رو به عنوان هد سرچ گوگل میبینیم و خب این یه انقلابه. از تمامی محققین تو حوزه علوم شناختی میخوایم که با همون ارتباط بگیرن، هرچه سریعتر دیتا هامون رو بهشون انتقال بدیم. زارلا متن باز یا اوپن سورسه و یه درخواست دارم از دوستان علوم شناختی، چون خیلی هاشون رسانه برینکست رو میبینن. اوپن سورس کار کنید. یه برهه‌ای هستیم که میخوایم دنیا رو بهتر بکنیم، وقت برای پول درآوردن هست. اگر اوپن سورس ادامه بدیم به همون بیشتر اعتماد میکنن. دوستانی که تو سطح علمی دارن کار میکنن خیلی نگران اینن که طرحشون دزدیده نشه، ایدهشون کسی ندزده. یه راه امنیت اینه که دغدغه‌ای نداشته باشی از اینکه کسی چیزی رو بفهمه و اوپن سورسی رو ادامه بدیم. این باعث میشه که بتونیم تو مارکت‌های جهانی راحت‌تر کار بکنیم، چون زارلا داره از یه توکنی به اسم بایوبیت کار میکنه، جهان شموله. یعنی شما میتونی یه دیتایی رو الان از قلب آمریکا داشته باشی، از قلب چین داشته باشی، از قلب اروپا داشته باشی. پس این اوپن سورسی رو ادامه بدیم به کمکم دیگه. اینو می‌خواستم تو این برنامه بگم و از برینکست کمک بگیرم برای حرف. ممنونم ازت. خیلی خوشحالم که رسانه ما این شانس رو داره که کنار زارلا قرار بگیره و خب این قصه‌ای که شما شنیدید خیلی مفصل تره و توی نزدیک به 1 سالی که من در جریان قرار گرفتم، یکی از دغدغه‌های شخصی خودم این بود که بتونم توی ترویج این ماجرا اندازه بضاعت رسانه خودمون کمک کنم. یادمه که نکته‌ای که درباره اوپن سورسی گفتی، داشتیم با یکی از اساتید حرفه‌ای توی حوزه علوم شناختی توی نروژ صحبت می‌کردیم. اولین سوالی که پرسید گفت چقدر ایده جذابی، اینو ثبت پتنت کردین؟ و این تفکر اوپن سورس کار کردن واقعا نکته قابل توجهیه که فکر می‌کنم قبل از اینکه بخوایم با ماجرای فناورانش آشنا بشیم احتمالاً یک مدل زیستنه که خب من هم شانس این رو داشتم، دارم تمرین می‌کنم کنار تیم زارلا. آقای دکتر نصرت آبادی به موضوع فناوری همگرا اشاره کردن. مخاطبایی که از حوزه‌های غیر از فناوری همگرا برنامه ما رو دنبال میکنن احتمال میدونن که ما توی اپیزود 12 با مهندس مسعود زمانی مفصل ولی به زبان ساده درباره فناوری همگرا صحبت کردیم و خب برای خود من خیلی هیجان انگیزتر شد که زارلا میتونه یکی از اولین کسب و کارهایی باشه که فناوری همگرا رو همشون رو کنار هم به کاربرد میرسونه. خیلی ممنونم ازتون که این شانس رو به ما دادید که امروز در خدمتتون باشیم و امیدوارم که با اون مشارکت و با اون طرز فکر بتونیم ماجرا رو به بهترین شکل پیش ببریم. متشکرم از برنامه خوبت. مرسی پویا. ممنونم از شما. مرسی پویا جان.